سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان و همراهان گرامی. امروز با آموزش سایت کوین مارکت کپ خدمتتون اومدیم. می‌خوایم ببینیم این سایت چه اطلاعاتی به ما میده و ما چه استفاده‌ای میتونیم از این اطلاعات ببریم. وقتی وارد سایت کوین مارکت کپ میشید همچین صفحه‌ای واسهتون باز میشه و صفحه رو که باز کردید قسمت‌های مختلفی داره. قسمت‌های مختلفش یکی اینه که این نوارهای بالایی داره که قسمت‌هاش هر کدومون بهتون الان توضیح خواهم داد. قسمت بعدی کانال یوتیوبشون هستش که اگه زبان انگلیسیتون خوب باشه اطلاعات خیلی خوبی میتونید ازش کسب کنید و بهتون توضیحات روزانه تقریبا میدن که تو بازار چه اتفاقاتی داره میفته و بلاکچین ها رو بهتون توضیح میدن و ارزهایی که جدید اومدن و چه کارایی هایی دارن رو بهتون توضیح میده. قسمت بعدی ترندینگ هستش که بهتون نشون میده چه ارزهایی الان توی سوشیال مدیا یا فضای مجازی در حال ترید شدن هستن و خیلی در موردش دارن تحقیق میکنن مردم و میتونید قبل از اینکه ارزی بخواد پامپ بشه تو این قسمت پیداش کنید و اگر مارکت کپش و اطلاعاتش خیلی خوب بود و ارزی بود که پتانسیل رشد رو داشت میتونید خریداتون رو انجام بدید و سودهای خیلی خوبی ببرید. قسمت بعدیش بیگست گینرز که بهتون میگه که چه ارزهایی توی 24 ساعت رشدهای خیلی خوبی داشتن و قسمت بعدیش ریسنتلی ادده که بهتون نشون میده که چه ارزهایی و تازگی ها کوین مارکت کپ روی سایت خودش اد کرده و قرار داده واسه انتخاب کردن. قسمت بعدیش میاد بهتون ارزهایی توضیح میده، نشون میده که مارکت کپ خیلی بالایی دارن و ردبندیشون و رنگشون خیلی بالاست و میتونید کامل اینجا ارزها رو ببینید و روش که کلیک کنید میتونید در مورد اون ارز اطلاعات خودتون رو کسب بکنید. همه اطلاعاتش الان واسهتون توضیح میدم. خب تا این قسمتش بهتون توضیح دادیم. حالا قسمتی که داره یه قسمت کریپتو کارنسیز داره که ارزهایی که کل کریپتو کارنسی رو بهتون توضیح میده. حالا چیکار میکنیم؟ قسمت اولش رنکینگ هستش که همونی که بهتون گفتم، اونایی که رنک بالایی دارن و ارزها رو بهتون نشون میده. قسمت بعدی ریسنتلی ادد هستش که خیلی مهمه. شما ارزهایی که تازه به کوین مارکت کپ اضافه شدن رو میتونید تو این قسمت ببینید و ارزهایی که پرپتانسیل هستن و رشد خیلی خوبی قراره تا آینده داشته باشن رو ببینید. وقتی روی یکیشون کلیک میکنید اولین چیزی که بهتون نشون میده اوورویو یا همون چارت خود اون ارز هستش که بهتون نشون میده توی یک روز و توی هفتگی توی ماهانه چه اتفاقاتی واسش افتاده و چه تغییراتی داشته. پایین ترش که میاید قیمت هر یک دونش رو به دلار واسهتون نوشته. بعد اینجا میتونید رأی بدید، رأی هایی که میدید و رأی هایی که دادن رو شما میتونید اینجا ببینید تو این قسمت. میتونید از اونایی که مردم تعداد بیشتری اومدن بهش رأی خوب دادن اینو مد نظر داشته باشید که شاید آینده خوبی داشته باشه. البته بهتون میگم اینجا خود کوین مارکت کپ بهتون اخطار میده که هر کسی میتونه ارز واسه خودش بسازه و ارزهاشو داخل کوین مارکت کپ لیست بکنه و کوین مارکت کپ هیچ مسئولیتی بابت اینکه شما این ارز رو میخرید نداره. اطلاعات بعدی که بهتون میده مارکت کپش یا مقدار پولی که در حال گردش توی این ارز هسته رو بهتون نشون میده که هر چقدر این عدد بالاتر باشه ریسک اون ارز خیلی پایین تر میاد. بعد فولی دوالیتی مارکت کپ هستش که بهتون نشون میده که روزانه حداقل چقدر مارکت کپ داره و گردش حساب داره. ولیومش رو بهتون نشون میده که مقدار پولی که الان داخل بازار تو 24 ساعت گذشته وارد شده. بعد بهتون ساپلایش رو بهتون نشون میده، تعداد توکن هایی که این ارز داره رو بهتون نشون میده. هر چقدر این تعداد پایین تر باشن بهتر، اینا حواستون باشه چون تعداد بالاتر باشن احتمال این که یه تعداد خیلی زیادی و اون صاحب ارز واسه خودش نگه داشته باشه خیلی زیاد میشه و احتمال این که بخواد بعد از لیست شدن و بعد از اینکه ترید شد و خیلی شناختن ارزو بخواد شروع بکنه به فروختن اون میزان ارزی که دست خودش داره. ماکسیموم ساپلایش بهتون نشون میده که چقدر ارز قراره باشه توی کلن توی بازار و میبینید که اینجا 100
میلیون تاست، ولی کلا 87 میلیون تاش الان ساپلای شده، یعنی کلا 87 میلیون تاش وارد شده و ما بقیش یا به صورت مان یا به صورت ایردراپ قرار به مردم تعلق بگیره. اینا رو حتما مد نظرتون داشته باشید. بعد این قسمت بهتون دوباره همون اطلاعات همین بالا رو بهتون نشون میده، مارکت کپ و میزان رنکش و اینا رو همه رو بهتون توضیح میده. پایین تر که میاید بهتون نشون میده که تو کدوم صرافی ها میتونید این ارز رو بخرید و چنج کنید یا بفروشید و میبینید که الان فقط توی پنکیک سواب این ارز هستش. بعد پایین ترش هم بهتون در مورد اینکه پیپل آلسو واچ لیست بهتون نشون میده که مردم بیشتر کدوم ارزها رو توی واچ لیست خودشون قرار دادن و مد نظرشون هستش واسه خرید، که نگاه کنید بیشتر ارزهایی هستن که پرپتانسیلن و رنک بالایی تو بازار دارن. بعد تو این قسمت هم میتونید سایتش رو ببینید، میتونید کامنتریش رو ببینید، چتش رو ببینید، بعد سوشیال کردش رو ببینید، والپیپرش رو ببینید. قسمت پایینترش کانترکتش رو ببینید. کانترکتش موقع خریدن تو صرافی پنکیک سواب به دردتون میخوره اگه نتونستید پیدا کنید ارزو. بعد کانترکتش رو از اینجا کپی کنید و تو قسمت پنکیک سواب بزنید که انشالله تو قسمت‌های بعدی که پنکیک سواب رو خواستیم آموزش بدیم بهتون توضیح میدیم در موردش. بعد رنکش رو بهتون توضیح داده که رنکش الان 33342 تاست و خیلی رنکش بالاست و به درد بخور نیستش. خب قسمت بعدی که میریم پرایس استیمیت هستش که بهتون توضیح میده که کدوم ارزها بیشترین ولیومو داشتن و مردم کدوم ارزها رو بیشتر باش دارن کار میکنن. همونطور که میبینید ارزهای نوپا و تازه‌ای هم که اد شده توی اینها هستش، ولی بیشتر که نشون میده ارزهای بیت کوین، کاردانو و اتریوم و شیبا و ارزهای دیگه از اپیکیرو که مال بازی و به درد دنیای متاورس و اینا میخورن. این ارزها رو میتونید این قسمت ببینید. قسمت بعدی قسمتی هستش که بهتون نشون میده که چه کشورهایی قراره که ارز دیجیتال رو قانونی حساب کنن، همونطور که یا الان حساب قانونی کردنش. همونطور که میبینید تنها کشوری که الان قانونی کرده ارز دیجیتال و السالوادور هستش که شماره 1. و قسمت بعدی بهتون نشون میده که چه کشورهایی قراره که بیت کوین و ارزهای دیگه‌ای و کریپتوکارنسی رو کلا واسه خودشون قرار بدن و قانونیش کنن. ایران هم تو رتبه 17 هم قرار داره و قراره که برای خودش توکن ریالش هم بسازه. و از این چیز خاصی نیستش، میتونید مد نظر بگیرید، ما بیشتر بهتون توضیح میدیم. گلوبال چارتسش بهتون توضیح میده که مارکت کپ، توتال مارکت کپ الان تو چه وضعیتی هستش و در حال رشد یا در حال نزوله. شما میتونید اینجا کل پولی که داخل کل کریپتوکارنسی هست رو ببینید و اطلاعات خیلی خوبی بهتون میده و میتونید ببینید که کجا به محدوده حمایتی و کجا به محدوده مقاومتیش رسیده، که اینو توی تریدینگ ویو باز بهتون آموزش میدیم. بعدش فیاتس اند کمپانیز، کمپانی‌های دنیا رو بهتون نشون میده و مقداری که سرمایه‌ای که دارن و به درد ما نمیخوره، بیشتر به درد فارکس میخوره و کشورهای مختلف رو میتونید ببینید، پرایسش و قیمتش رو میتونید ببینید، مارکت کپش رو میتونید ببینید، همه اینا هستش، ساپلایش رو میتونید ببینید. مدل مختلف داره. فیات همون پول ملی اون کشور هستش. خب اسپاتلایتسشو که بهتون گفتم اینجا میتونید کاملتر ببینید. اون ارزهای تریدینگ هستن که ارزهایی که الان توی سوشیال مدیا و فضای مجازی داره ترید میشه و شما میتونید اینجا اون قسمت کامل ببینید چه ارزهایی هستن و همونطور که میبینید ارزهای پرپتانسیل هم داخلشون هست، نه تنها فقط ارزهایی کوچیکن و همونطور میتونید داخلشون کلیک کنید و اطلاعات کاملی از این ارزها ببینید، همونطور که الان تو قسمت قبلی بهتون توضیح دادیم. خب قسمت بعدی که بعد هیستوری اسنپ شاتسه که بهتون تاریخ قبلی ها رو نشون میده. مثلا توی آپریل 2013 28 آپریل 2013
همونطور که می‌بینید کلا 7 تا کریپتوکارنسی بوده و از این 7 فقط 2 تاش که یکی لایت کوین و یکی بیت کوین هستش باقی مونده و باقیشون یا کلا رنکشون خیلی رفته پایین یا کلا از حذف شدن از دنیای کریپتوکارنسی. حتی شما الان این پیر کوین رو که بزنید الان 80 سنته، خب در حالی که سال 2013 کلا 30 سنت بوده، 38 سنت بوده. می‌بینید یعنی آنچنان رشدی نداشته. حواستون باشه توی دنیای کریپتوکارنسی اینجوریه، یا فکر نکنید ارزی مثل بیت کوین بیاد از 134 دلار یه دفعه بشه 68000 دلار 70000 دلار. فقط بیت کوین اینجوری رشد کرده و لایت کوین هم یه رشد خیلی خوبی داشته ولی ارزهای باقی سر جاشون موندن. 164 دلار یعنی 160 دلار توی از سال 2013 تا الان نزدیک 10 سال فقط 160 دلار اضافه شده به هر دونش و اینا رو باید حتما مد نظرتون قرار بدید و میتونید تاریخ‌های مختلفش رو اینجا باز ببینید. جون 2013 2014 همه این سال‌ها رو واسهتون قرار داده و مقدار ارزی که اون موقع بوده میتونید اینجا مشاهده کنید و میتونید ببینید که نگاه کنید اینایی که ارزی که رفتن دیگه کلا توی بازار کریپتوکارنسی نیستن، اصلا کلا حذف شدن. پس حواستون به این موارد حتما باید باشه که خدای نکرده دفعه پولتون توی ارزی نذارید که کلا قراره از بین بره. خب دوستان این قسمت اول آموزش سایت کوین مارکت کپ بود. امیدوارم که تا اینجای ویدیو مورد قبول واقع شده باشه. ما قرار قسمت دوم ادامه سایت کوین مارکت کپ رو بگیم. لطفاً حتما لایک و سابسکرایب فراموش نشه. اگر نظراتی دارید زیر همین ویدیو واسه ما کامنت بذارید، ما حتما کامنت ها رو میخونیم و توی ویدیوهای آینده لحاظ میکنیم. روز خوبی داشته باشید. خدا نگهدار.